علی نیری، استاد فیزیک نظری از لس آنجلس آمریکا با ماست. آقای نیری خیلی ممنون که در برنامه ما هستین. قدری بیشتر از کشف این سه نفر بگید که به زبان ساده چطور توضیحش میدین؟ حقیقتاً یه مقدار مشکل هست که به زبان ساده در مورد مسئله، اما قطعاً در آینده ما شاهد تحولاتی که این کشف در تکنولوژی و فناوری و خصوص در آینده اون چیزی که به کوانتوم کامپیوتر و رایانه‌های کامپیوتری و محاسبات کوانتومی مربوط میشه خواهیم بود. اما به طور ساده اگر بخوام بگم، ما پیش از این فکر می‌کردیم، یعنی چیزی که همه توی دبستان هم یاد می‌گیرن این هست که ما سه فاز برای ماده داریم که معرف حضور همگی هست، جامد هست که حرارتش بدین مایع میشه، مایع رو حرارتش بدین به بخار میشه. بعدها فاز جدیدتری پیدا کردیم که اگر بخار رو هم حرارت بیشتری بدیم، یعنی گاز رو حرارت بیشتری بدیم، حالت چهارم ماده به وجود میاد که بهش میگن پلازما، که در اون صورت در واقع شما یک حالتی از ماده دارید که یونهای مثبت و منفی از همدیگه جدا هستند، در کل بار الکتریکی اون ماده صفر. این بار در واقع شما باید در جهت معکوس برید، اگر که دما رو سرد بکنید آنچنان سرد که به صفر مطلق، یعنی نزدیک منهای 273 درجه سانتیگراد نزدیک بشین، مواد از خودشون خاصیت عجیب غریبی رو نشون میدن. به خصوص این کارهایی که آقای تالز انجام داد مربوط میشه به یک قشای دو بعدی، یعنی ضخامت اونقدر کمه که شما فکر میتونین بکنین در یک دنیای دو بعدی هستید. و در این زمینه اتفاقی رخ داد که ما به اون میگیم اثر کوانتومی هال، در مورد نیم رسانه ها سمی کاندکتورز یا نیمه هادی هاست که در واقع جریان الکتریکی رو در بعضی اوقات عبور میدن و در بعضی اوقات عبور نمیدن، اون بستگی به درجه حرارت و همینطور میدان مغناطیسی خارجی داره. چیزی که جالب بود و تا به اون موقع درک کاملی ازش وجود نداشت این هست که این عبور جریان بستگی به میدان مغناطیسی داره، اما مقدار زیاد شدنش به صورت گام‌های کوانتومی هست، یعنی یک مزربی از اعداد درست هست، 1 2 3، ولی شما هیچ وقت نمی‌بینید که فرض کنید رسانایی این نیم رسانه‌ها 1.5 برابر حالت قبل بشه، بنابراین یا 2 برابر میشه یا 3 برابر. این دقیقاً خاصیت کوانتومی است که شما در این مواد میتونید ببینید. آقای نیری ببخشید اگر که توضیحتون تموم شده، من میخوام خیلی سریع این سوالم بپرسم قبل از که وقت برنامه‌مون تموم بشه، چون بحثم خیلی تخصصیه. فقط این که حالا با این تحقیقات که اینا انجام دادن، واقعا چه کمکی میتونن در حوزه علمی و فیزیکی انجام بدن؟ ببینید قطعاً دنیای علم مواد و الکترونیک متحول خواهد شد، همونطور که خدمتتون عرض کردم میشه خاصیتی رو به وجود آورد که ما اصطلاحاً به اون میگیم ابررسانایی و یا ابرشاره‌ای. ابررسانه‌ها و ابرشاره‌های خاصیتی از خودشون دارن. ما هر سیمی که در سیمکشی خونه یا مواد الکتریکی استفاده می‌کنیم در مقابل عبور جریان برق از خودش مقاومت نشون میده، یا هر جریان سیال یا شاره‌ای که داشته باشین، آب، عسل، با هم دیگه متفاوت حرکت می‌کنن، چیزی که به اون میگیم خاصیت ناروانی هست. اگر این ویسکازیتی یا ناروانی به صفر برسه، شما یه ابرشاره خواهید داشت. همه اینها باعث این خواهد شد که در آینده ما بتوانیم وسایل الکتریکی بسازیم که در دماهای بالاتر، نه نزدیک به صفر مطلق، امکان این رو داشته باشن که در مقابل عبور جریان برق از خودشون مقاومتی نشون ندن. من فقط کوتاه می‌خواستم بگم که کاری که این از نظر توپولوژیکی کردن، توپولوژی یعنی اینکه شما بین این کره و این جای قندان هیچ تفاوتی رو نمی‌بینید از نظر توپولوژیکی، ولی بین این کره و این در واقع لیوان یا این فنجان تفاوت به خاطر این لوپ یا حلقه‌ای که اینجا داده میشه. در واقع در توپولوژی ما تعداد حلقه ها رو می‌شماریم. بله، این اتفاقی است که در واقع گرداب‌هایی تشکیل میشه در ماده که باعث میشه اون خاصیت مقاومت در رسانه ها از بین بره و شما به یک ابررسانه‌ای، یعنی مقاومت صفر در مقابل عبور جریان برق برسید.